به کانال واقعیت جهانی خوش آمدید. امروز میخواهم براتون از خطوط ریلی بگم که روی نقشه فقط مسیرهای ساده‌اند، اما در واقعیت ابزار بازنویسی معادلات جهانی هستند. این داستان اتحادی استراتژیک بین دو کشور کهن چین و ایرانه و بلند پروازانه ترین پروژه زیرساختی قرن 21 کریدور حمل و نقل زمینی چین ایرانه. بیشتر مردم اونو با نام پروژه کمربند و یک جاده یا راه ابریشم جدید میشناسند. این تنها یک مسیر تجاری نیست، بلکه یک مانور ژئوپلیتیک حساب شده است برای بازنویسی قواعد بازی در جهان. تصویر نهایی این پروژه بزرگ شبکه یکپارچه و پرسرعت است که شرق و غرب رو بدون وابستگی به آبراهای تحت کنترل رقبا به هم متصل می کند. اما این نقشه بزرگ چگونه از کاغذ به زمین منتقل می شود؟ پاسخ را باید در مسیرهای عبوری کریدور، پروژه‌های عملیاتی شده و برنامه‌های بلند پروازانه آینده جستجو کرد. برای درک این پروژه و همکاری ایران و چین، ابتدا باید بدانیم بزرگترین کابوس استراتژیک چین چیست؟ تنگه مالاکا. این آبراه باریک در جنوب شرق آسیا شاهرگ حیاتی اقتصاد چین است. حدود 80% نفت وارداتی و حجم عظیمی از کالاهای صادراتی چین باید از این گلوگاه عبور کنند. مشکل اینجاست که ناوگان دریایی آمریکا می تواند به راحتی این گلوگاه را کنترل یا حتی مسدود کند. حال تصور کنید یک بحران جدی پیش بیاید. اقتصاد چین در کمتر از چند هفته فلج می شود. بنابراین چین دهه هاست که به دنبال راه‌های جایگزین بوده است. از طرف دیگر ایران کشوری است با منابع عظیم نفت و گاز که زیر فشار تحریم‌ها نیاز به شکستن انزوای اقتصادی دارد. اینجا نقطه تلاقی منافع است. چین به یک مسیر امن نیاز دارد و ایران به سرمایه و اتصال. و جواب این معما روی زمین نهفته است. یک کریدور ریلی. این کریدور تنه اصلی خود رو بر روی یک مسیر تاریخی اما بروزرسانی شده بنا می کند. این شریان حیاتی از شرق چین آغاز می شود، از ایالت شینجیانگ عبور می کند و سپس وارد قلمروی کشورهای آسیای میانه می شود. قزاقستان با شبکه ریلی نسبتاً توسعه یافته‌اش اولین حلقه اتصال است. کالاها سپس از طریق ترکمنستان به سمت جنوب حرکت کرده و از مرز اینچه برون وارد خاک ایران می شوند. این نقطه دروازه طلایی پروژه محسوب می شود. در داخل ایران مسیر به یک شبکه تبدیل می شود. یک شاخه به سمت غرب و شمال غرب می رود، تبریز و ترکیه. شاخه اصلی به سمت جنوب پیش می رود، مشهد، تهران و نهایتاً بندرهای استراتژیک چابهار و بندر عباس در کرانه دریای عمان و خلیج فارس. این جغرافیا ایران را به چهارراه بی‌بدیل اوراسیا تبدیل می کند. پلی که هم به دریاهای گرم جنوب و هم به سرزمین‌های غرب و شمال متصل است. خب این کریدور روی کاغذ جذاب است، اما روی زمین چه کارهایی واقعاً انجام شده؟ ابتدا باید به خط ریلی قزاقستان ترکمنستان ایران نگاه کنیم. این خط ستون فقرات ترانزیت زمینی امروز است و از سال 2014 فعال شده است. کالاها را از چین از طریق آسیای میانه به مرز اینچه برون ایران می آورد و آمارها نشان می دهد ترافیک این خط فقط در سال 2023 35% رشد کرده است. البته بندر خشک زاهدان با اینکه مربوط به کریدور شمال جنوب است، اما نقش مهمی دارد چون می تواند به یک پایانه لوجستیکی بزرگ تبدیل شود تا کالاهایی که از بندر چاهبار و چین می آیند از طریق ریل به سراسر ایران و مرزهای شرقی و غربی فرستاده شوند. این پایانه ایران را به یک هاب منطقه‌ای مهم تبدیل می کند
و نقش حیاتی در ترانزیت منطقه‌ای دارد. همچنین راه آهن خاف-هرات که بخش ایرانی آن کامل شده، ایران را به افغانستان متصل می‌کند. اما بخش 62 کیلومتری در خاک افغانستان هنوز به دلیل بی‌ثباتی سیاسی ساخته نشده است. این موضوع نشان می‌دهد که گاهی ساختن یک مسیر ریلی از حل مشکلات سیاسی آسان‌تر است. با این حال برنامه‌های چین و ایران بسیار بلند پروازانه‌تر از پروژه‌های عملیاتی امروز هستند. بخش جذاب ماجرا پروژه‌هایی است که هنوز محقق نشده‌اند. هدف بلند مدت ایجاد یک شبکه یکپارچه از چین تا ایران است. مسیر مستقیم با قطارهای سریع و سیر که زمان سفر را به 10 روز کاهش دهد. این پروژه نیازمند سرمایه‌گذاری $10 میلیارد و عبور از سخت‌ترین جغرافیاهاست. همزمان ایده این است که ایران به چهارراه اوراسیا تبدیل شود، یعنی از ایران چند شاخه به سمت ترکیه و اروپا، قفقاز و حتی شبه قاره هند کشیده شود، به گونه‌ای که یک کانتینر از چین در ایران چند مسیر برای انتخاب داشته باشد. تأثیر این اتحاد تنها اقتصادی نیست بلکه مالی نیز است. چین و ایران می‌خواهند مبادلات خود را کاملاً به یوان و ریال انجام دهند و دلار را حذف کنند. گزارشات نشان می‌دهد که در سال 2023 بیش از 20% تجارت دو کشور دیگر دلاری نبوده است. این یک ضربه استراتژیک به سلطه دلار محسوب می‌شود. ساخت چنین شبکه‌ای فقط چند کیلومتر ریل نیست. این پروژه به میلیون‌ها تن بتن و صدها هزار تن فولاد نیاز دارد و هزاران نفر مهندس، کارگر و تکنیسین روزها و شبها در حال فعالیت هستند تا هر مسیر ساخته شود. برای 1 کیلومتر ریل به طور متوسط حدود 500 تن بتن و 100 تن فولاد نیاز دارد. حالا تصور کنید این مسیر به طول چند هزار کیلومتر باشد. اعداد آنقدر بزرگ می‌شوند که نمی‌توان به سادگی تصورشان کرد. در مورد هزینه، گزارش‌ها و توافق‌های رسمی از سرمایه‌گذاری‌ها صحبت می‌کنند. برخی ارقام مانند توافق‌های بلند مدت ایران و چین به حدود 400 میلیارد دلار می‌رسند. اما این بیشتر نشان دهنده پتانسیل اقتصادی و قراردادی است، نه پول نقدی که تاکنون خرج شده است. سرمایه‌گذاری‌های واقعی و پروژه‌های تکمیل شده در سطح چند میلیارد دلار بودند، از جمله مسیرهای چاهبار زاهدان و بخش‌هایی از خط اینچه برون. پس وقتی قطاری از چین به ایران میرسد، بدانید که پشت هر واگن یک ارتش خاموش از منابق، کارگران، ماشینالات و سرمایه حرکت کرده است. هر کیلومتر ریل داستانی از تلاش، برنامه‌ریزی و چالش‌های بزرگ را حمل می‌کند. داستانی که کمتر دیده می‌شود اما همان اندازه مهم است. این کریدور یک پروژه مهندسی ساده نیست، یک پیام ژئوپلیتیک است که می‌گوید کشورها می‌توانند مسیرهای خودشان را بسازند، نظام‌های پرداخت خودشان را ایجاد کنند و از زیر سایه قدرت‌های سنتی خارج شوند. قطارهایی که امروز از مرز اینچه برون عبور می‌کنند، فقط کالا جابجا نمی‌کنند. آنها بذرهای یک نظم جهانی چند قطبی را پخش می‌کنند. اما یک سوال بزرگ باقی می‌ماند. آیا این رویا محقق می‌شود؟ موانع سر راه از تحریم و کمبود بودجه تا بی‌ثباتی منطقه‌ای بسیار واقعی‌اند. شاید این کریدور هرگز به شکل روی نقشه ساخته نشود، اما همین که چنین پروژه‌ای در حال پیشبرد است، خودش نشان دهنده یک تغییر تاریخی است. قدرت دیگر فقط در ناوهای هواپیمابر نیست، حالا روی ریل‌ها هم سفر می‌کند. اگر این ویدیو را دوست داشتید، با لایک هایتان از ما حمایت کنید و اگر سوال یا نظری در مورد این پروژه یا ایده‌ای درباره موضوع ویدیو بعدی دارید، در بخش کامنت ها با ما در میان بگذارید. تا واقعیت جهانی بعدی، بدرود.